با درود به بینندگان خوب تلویزیون ایران فردا، اثر پهلوان هستم و دقایق رو با شما بینندگان خوب تلویزیون خواهم بود. شما رو دوست دارم در این قسمت از برنامه به زندان تهران بزرگ ببرم. زندانیان در زندان دوباره می سازمت وطن رو با هم می خونن. دوباره می سازمت وطن، اگرچه با خشت جان خیش، ستون به سقف تو می زنم، اگرچه با استخوان خیش. دوباره می بویم از تو گل به میل نسل جوان تو، دوباره می شویم از تو خون به سیل عشق روان خیش. تماس از زندان تهران می باشد. تماس از زندان تهران می باشد. تماس از زندان تهران می باشد. بله، صدای زندانیان رو شنیدید، ایران ایران گفتن آنها رو شنیدید. باز هم بگذارید شما را به زندان ببرم و صدای یک زندانی رو با هم بشنویم. عبدالرسول مرتضوی، زندانی سیاسی که در جریان جنگ 8 ساله هم یک پای خودش رو از دست داد و به دلیل امضای بیانیه استعفای خامنه‌ای به 26 سال حبس محکوم شد، در پیامی از زندان میگوید بیایید نقطه قوت نظام را به نقطه ضعفش تبدیل کنیم. بشنوید. قوت زندان. هموطنان عزیز، بیایید نقطه قوت دیکتاتوری خامنه‌ای را به نقطه ضعف او مبدل سازیم.
دیکتاتور مردم را از زندان میترساند، حالان که با زندانی شدن هر نفر از مخالفان بر مشکلات او بیشتر افزوده می شود. جمهوری اسلامی هم اکنون با کمبود جا و امکانات در زندان ها روبروست. کافی است مردم کاری کنند که حکومت مجبور شود آنها را زندانی کند. آن وقت زندان ها سرریز می کند و زندانیان سیاسی دوباره به خیابان ها باز می گردند. این یعنی پایان دیکتاتوری جمهوری اسلامی. به همین سادگی. به خدا به همین سادگی. ببینید، من هم اکنون در زندان هستم همراه با زندانیان عادی. اتاق ما دارای 30 تخت خواب برای 30 نفر است، اما به دلیل ازدحام زندانیان که به واسطه دستگیری های اعتراضات رخ داده است، آمار اتاق ما در 2-3 ماهی اخیر هیچگاه کمتر از 45 تا 50 نفر نبوده است. یعنی همواره بین 15 تا 20 نفر و حتی بیشتر مجبور بودند کف اتاق بخوابند. آن هم به قول زندانی ها باید کتابی بخوابند که جا برای بغل دستی هم باشد. افزودن حدود 500 نفر از معترضان خیزش های اخیر در این مدت باعث فشار به همه بندهای زندان شده است. به گونه ای که حکومت مجبور شده علی‌رغم میل باطنیش عده زیادی از دستگیر شدگان را آزاد کند و این یعنی بروید هر کاری دلتان میخواهد بر ضد ما بکنید. البته امثال من جایشان در زندان فعلا محفوظ است. راستش تا به حال چند بار آزادی از زندان را به من تعارف کردند که گفتم خیلی ممنون، من تا آزادی وطن همینجا میمانم. ضمن اینکه تنها جایی که جمهوری اسلامی به وعده خمینی عمل کرده همین زندان است، چرا که هم آب و برق مجانی است و هم اتوبوس، البته برای رفتن به دادگاه. البته بارها در مورد خانواده مرتضوی براتون گفتم، فرزند او امروز در زندانه و چندی پیش پیام برادران رو، برادران یعنی در واقع فرزندان مرتضوی رو که برای برادرشون پیام داده بودن رو شنیدید. درود میفرستم به تک تک اعضای خانواده عبدالرسول مرتضوی. پدری نگران فرزندشه، پدر آرمیتا عباسی که در اینستاگرام خودش می نویسه که هر روز دوری آرمیتا رو میشماره و اینکه دخترش در زندانه و میگوید من به عنوان پدر آرمیتا هیچ گونه دسترسی به پرونده آرمیتا ندارم، نه از اتهاماتش اطلاع دارم، نه وکیلش پذیرفته شده و نه با آزادیش با سپردن وثیقه موافقت میکنن. با این همه محرومیت و بی اطلاعی چجور میتونیم دفاع عادلانه‌ای برای دختر عزیزم فراهم کنم؟ پدر آرمیتا، من پدر آرمیتا هستم و هیچ چیزی نمیدونم. او پیشتر در اینستاگرام خودش نوشته بود قبل از اولین ملاقاتم تو زندان تمام فکرم این بود که نکنه دخترم حس کنه باعث سرفکندگی من شده و میخواستم سرزنشش کنم و میخوام سرزنشش کنم برای حق اعتراضش. بهش گفتم تمام قد حمایتت میکنم و کنارت هستم. تصویر رو با هم ببینیم از آرمیتا و پدر او. بینندگان عزیز، یک ویدیویی رو دوست داشتم در این قسمت به یاد کشته شدگان این اعتراضات اخیر براتون بگذارم. آخرین ویدیوی کیان رو، کیان که همگی با او آشنا هستید، کودکی که به دست دژخیمان رژیم جمهوری اسلامی کشته شد، با هم تیکه از این فیلم رو که اخیراً مادر او در اینستاگرام گذاشته رو با هم ببینیم. کیا
مادر کیان در اینستاگرام خودش با گذاشتن ویدیو و عکسی از کیان می نویسد: به نام خدای رنگین کمان، آرام جانم، کیانم، رفیق لحظه هام، می دانم که می دانی حالا که دستان توپلت در دستانم نیست چه احساسی دارم. می گویند جای تو خوب است، اما خاطرم جمع نیست. دلهوره مادرانه یاریم نمی کنند. نباید اینطور می شد. نمی دانم کسانی که تو را از آغوشم رو بوده اند راحت می خوابند یا نه. او در اینستاگرامش می نویسه و با پخش ویدیویی که الان با هم دیدیم. رژیم جمهوری اسلامی که واقعا دانشجویان رو، فعالین حقوق بشری رو به زندان میندازه، معترضینی که واقعا بیگناه هستند و دستشون به خون هیچ احدی آغشته نیست رو اعدام میکنه. رژیمی که همین امروز در دادگاه منا حیدری که همگی یادتونه منا حیدری رو که به دست پدر، عمو و پسر عمو کشته میشه، یک قاتل رو به 8 سال زندان محکوم میکنه و جوانان رو اعدام میکنه. حکومتی بی اساس و بی پایه، حکومتی که قانون درش نیست از آغازش تا به امروز، حکومتی که قاتل رو فقط به 8 سال زندان محکوم میکنه، قاتلی که با چاقو کشتش یک دختر جوان رو میکشه، فقط 8 سال به اون میدن. 8 سال دردآوره. و میبینید که نظامی که با قاتلین اینطوری برخورد میکنه و جوانان رو به زندان و اعدام میکنه. صدای هممیهنان دستگیر شده باشیم. دوست داشتم در اینجا یادی بکنم از آرتین آذرفر، هنرمند گرافیست ساکن سنندج، که در تاریخ 27 مهر ماه توسط نیروهای ضد امنیتی رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی بازداشت و به مکانی نامعلوم منتقل شده است. تاکنون هیچ اطلاعی از وضعیت و محل نگهداری این هنرمند در دسترس نیست. خانه سینما که اصلی ترین اتحادیه صنفی فیلمسازان ایران هستش، در مورد آقای جعفر پناهی، کارگردان زندانی که از تابستان امسال در بازداشت است، میخواد که او رو آزاد کند. خانه سینما در 27 دی ماه در وبسایت خودش نوشت: مجدداً و مصرانه بار دیگر از مسئولان و مراجع قضایی میخواهد با وجود مستندات قانونی کافی که برای آزادی این فیلمساز فراهم شده و همچنین لزوم توجه به وضعیت جسمانی و بیماری او، آقای پناهی هر چه سریعتر آزاد شود. جعفر پناهی که و در همونطور که میدونید از تابستان تا به الان در زندانه و هیچ خبری از دسترس هم ازشون نیست. همگی با زهرا محمدی آشنا هستید. امروز سیوان ابراهیمی، همسر زهرا محمدی، از فعالین مدنی در شهر کامیاران و عضو هیئت مدیره انجمن فرهنگی اجتماعی توسط نیروهای امنیتی شهر بازداشت میشه و به مکان نامعلوم منتقل میشه. علیرضا خوشبخت، روزنامه‌نگار، به حبس محکوم می شود. بر اساس این حکم که توسط شعبه 29 دادگاه انقلاب تهران صادر شده، آقای خوشبخت از بابت اتهام اجتماع و تبانی به قصد ارتکاب جرم علیه امنیت کشور به 5 سال حبس تعزیری و از بابت اتهام فعالیت تبلیغی علیه نظام به 1 سال حبس تعزیری محکوم شده است. در صورت تایید این حکم در دادگاه تجدید نظر با اجرای ماده 134، اشد مجازات یعنی 5 سال حبس در خصوص وی قابل اجرا می باشد. آقای علیرضا خوشبخت هم اکنون
آزاد می باشد با و البته با قرار وثیقه که براشون گذاشتن. ندا محسنی در تاریخ دوم مهر ماه در اصفهان دستگیر میشه، بعد از حدود 3 ماه بیخبری که خانواده واقعا هیچ خبری از اون نداشتن، به آنها خبر میدهند که او به 10 سال حبس محکوم شده است. او در شرایطی که مشخص نیست نحوه رسیدگی به پروندهش به چه شکل بوده در زندان است و وضعیت جسمی مناسبی ندارد. او به بیماری پوستی مبتلا هستش و استرس و فشارهای روحی ایشون هم تشدید شده. نزدیکان و خانواده ندا محسنی شدیداً نگران جان و سلامتی او نیز هستند. پدر آرش صادقی که واقعا در مورد آرش صادقی، این انسانی که واقعا باید به معنای واقعی گفت یک وطن پرست و یک مبارزی هستش، که امروز بار دیگر در زندان بادین که سرطان داره در زندانه. و پدر آرش صادقی، این زندانی سیاسی، در توییتی اعلام کرده که فرزندش به دستور دادستانی از 10 روز پیش ممنوع التماس شده و هنوز دلیل مشخصی برای این اقدام اعلام نشده است. صادقی که پیش از این سابقه بازداشت و محکومیت دارد، 20 مهر ماه توسط نیروهای امنیتی بازداشت به بند 209 زندان اوین منتقل شد. مژگان کشاورز، همونطور که میدونید، این فعال حقوق زنان که اخیراً آزاد شده، وکیل او در همین هفته آقای محمد مقیمی اعلام میکند که جان مژگان کشاورز در خطر است. محمد مقیمی، وکیل مژگان کشاورز، این فعال حقوق زنان و معترض به حجاب اجباری، از پرونده سازی علیه موکلش به اتهام افساد فی الارض و احتمال خطر صدور حکم اعدام خبر داده است. این وکیل دادگستری نوشت: موکلم مژگان کشاورز که پیشتر به 23 سال و 6 ماه حبس محکوم و به علت بیماری آزاد شده است، با تشکیل پرونده جدید به افساد فی الارض متهم شده و در معرض صدور حکم اعدام قرار گرفته است. کیوان مهتدی، نویسنده، مترجم و عضو کانون نویسندگان ایران، در شعبه دادگاه انقلاب تهران به ریاست علی مظلوم به 6 سال حبس محکوم شده است. در مورد آقای کیوان مهتدی باید بگم که هیچ در دادگاه انقلاب هیچ گونه مدرکی بر علیه ایشون نداشتن و اصلا حکمی که براشون صادر کردن بی‌دلیل و اساس نیز بوده است. سارا سیاه‌پور در یک بیدادگاه به حبس و مجازات تکمیلی محکوم شد. سارا سیاه‌پور فعال صنفی معلمان تهران و البرز هستش که طی روزهای اخیر بهشون حکمشون رو ابلاغ کردن که اجتماع و تبانی به 5 سال و به اتهام فعالیت تبلیغی علیه نظام به 1 سال ایشون محکوم شدن. همچنین 2 سال ممنوع خروج بودن و 2 سال ممنوعیت از عضویت در هیچ گروه و احزابی ایشون رو محکومشون کردن و این حکمی که صادر شده توسط قاضی صلواتی نیز بوده است. محمد نوریزاد از زندان خطاب به کودک کشان عمامه به سر میگوید: ما با نترسیدن پای نابودی شما را امضا میکنیم. آقای محمد نوریزاد در پیامی که اخیراً از زندان دادند، در واقع در بند 6 زندان اوین دادند، این چنین مینویسند: سرنگونیتان نزدیک است. مبادا گمان برید که خواسته ها و مطالبات ما که به دست شما کشته می شویم تنها در حجاب و بیهجابی محدود است. ما خواستار سرنگونی این نظام هستیم که بر سرش عمامه خونین و در زیر عمامه اش کشور فروشی جریان دارد. ما را بکشید که ما جزو به سرنگونی شما نمی اندیشیم.
آقای نوریزاد در آخر این پیام خودشون این چنین می نویسد: ما امروز دیگر نمی ترسیم، ترس وارونه شده و به گلوی خودتان بسته شده است. پس اگر گمان می برید با کشتن و زندانی کردن ما به بقای خود دوام می بخشید، سخت در اشتباهید. ما با نترسیدن پای نابودی شما را امضا می کنیم. محمد نوریزاد، بند 6 زندان اوین. مژگان ایلان بند به 10 سال و 74 ضرب شلاق محکوم شد. مژگان ایلان بند مستندساز و فعال مدنی که همونطور که گفتم به 10 سال و 74 ضربه شلاق محکوم شده است، و در روزهای ابتدایی اعتراضات سراسری ایران تصویری بدون پوشش حجاب اجباری در حالی که در رستوران در میدان تجریش نشسته است از خود در اینستاگرام منتشر کرده است. وبسایت ضد امنیتی جماران ضمن اعلام این خبر افزود: این مستندساز به اتهام اجتماع و تبانی علیه امنیت کشور به مدت 6 سال، فعالیت تبلیغی علیه نظام به مدت 15 ماه، اخلال در نظم عمومی به مدت 15 ماه و همچنین تشویق به اعمال منافی به 15 ماه حبس تعزیری محکوم شده و همینطور حکم تکمیلی او 74 ضربه شلاق و 80 میلیون ریال جزای نقدی در اینکه باید برزه به صندوق دولت. بله، اینم حکم که برای مستندساز ما صادر میکنن و محکومیت هایی که به ناحق برای نویسندگان، روزنامه نگاران و خبرنگاران و دیگر فعالان سیاسی ما صادر می کنند. فرناز حسینزاده به حبس و شلاق محکوم شد. فرناز حسینزاده که توسط شورای 26 دادگاه انقلاب تهران به 4 سال و 8 ماه حبس تعزیری و تحمل 74 ضربه شلاق محکوم شده است که این حکم توسط قاضی ایمان افشاری برای ایشون صادر شده است. فرناز حسینزاده باید بگم 30 ساله است، طراح لباس و ساکن تهران نیز می باشد که اخیراً در اعتراضات سراسری توسط نیروهای امنیتی در خیابان ستارخان بازداشت و به زندان اوین منتقل شد. خانم حسینزاده پس از گذشت 20 روز از بازداشتش در وزارت اطلاعات موسوم بند 209 زندان اوین به زندان قرچک برامین منتقل شده است. مریم شکرانی روزنامه نگار به دادسرای اوین احضار شد. مریم شکرانی روزنامه نگار که همونطور که گفتم به دادسرای اوین احضار شده، با عنوان تبلیغ علیه نظام و تفهیم اتهام به ایشون، البته با قرار وثیقه آزاد شدن و امروز هم ببینید ایشون رو احضار کردن. ایشون روزنامه نگاری هستن که در روزنامه شرق فعالیت میکردن. دادگاه تجدید نظر خانم نرگس حسینی رو به 4 ماه حبس محکوم میکنه. نرگس حسینی از بازداشت شدگان اعتراضات اخیر هستش که در دادگاه تجدید نظر اصفهان به 4 ماه حبس ایشون رو محکوم میکنن. خانم حسینی از اتهام اجتماع و تبانی و تبرئه میشه و از بابت اتهام تبلیغ علیه نظام ایشون رو متهم می کنند. بگذارید با یک بانوی دیگری که در دادگاه تجدید نظر خانم سمانه بابازاده برنامه خودم به پایان برسونم که با جریمه نقدی و ممنوع خروجی در همین هفته محکوم شد. با تشکر از شما بینندگان و رضای عزیزم در اتاق فرمان و از اینکه نشستید و این دقایق رو با من و همراه من بودید بسیار سپاسگزار هستم. مطمئناً خبرهای زندانیان همونطور که میدونید بسیار زیاده و من سعی کردم که تون تون اینا رو بگم که بتونم در این وقتم عده زیادی رو یادشون بکنم. صدای زندانیان باشیم و یادمون نره نمیبخشیم و نه فراموش میکنیم. تا برنامه دیگر، ساعت دیگر، همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. یادتون باشه قدر هم دیگرم بدونید. خدا نگهدار.